This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تمرین 37. Exercise 37. به فارسی بنویسید. Put into Farsi. دختر خوب و قشنگم. دختر خوب و قشنگم. بچه هایشان کجا هستند؟ بچه هایشان کجا هستند؟ دوستتان دیشب کجا بود؟ دوستتان دیشب کجا بود؟ پایش زیر میز است. پایش زیر میز است. 11 پرتقالش روی میزند. 11 پرتقالش روی میزند. 11 پرتقالش روی میز هستند. 11 پرتقالش روی میز هستند. پسر جوونمون خونه است. پسر جوونمون خونه است. گوش راست خواهرم. گوش راست خواهرم. لباسهای آبی شوهرش. لباسهای آبی شوهرش. چشم چپ پدر پیرشان. چشم چپ پدر پیرشان. در و پنجره کهنه اتاقمان. در و پنجره کهنه اتاقمان. خانوم او خودش آمد. خانوم او خودش آمد. زن او خودش آمد. زن او خودش آمد. شوهر او خودش رفت. شوهر او خودش رفت. معلم دخترم خودش اینجا بود. معلم دخترم خودش اینجا بود. همه پسرام خودشون اونجان. همه پسرام خودشون اونجان. تمام پسرام خودشون اونجان. تمام پسرام خودشون اونجان. تمام پسرام خودشون اونجا هستن. تمام پسرام خودشون اونجا هستن. همه پسرام خودشون اونجا هستن. همه پسرام خودشون اونجا هستن. من خودم. من خودم. خود من. خود من. فرهاد خودش. فرهاد خودش. خود فرهاد. خود فرهاد. شما خودتان. شما خودتان. خود شما. خود شما. آنها خودشان. آنها خودشان. خود آنها دیروز اینجا بودند. خود آنها دیروز اینجا بودند. ژاله خودش. ژاله خودش. خود ژاله کجاست؟ خود ژاله کجاست؟ اونا خودشون. اونا خودشون. خود اونا کجا هستن؟ خود اونا کجا هستن؟